سلام دوستان، خوش اومدید به این ویدیو. حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا که هستین حالتون خوب باشه. امیدوارم اول صدای منو خوب بشنوید و اینکه چند روزی که ویدیو نذاشتم بخاطر این بود که هی ویدیو میگرفتم و صدا هیچی ضبط نمیشه، صدا درست نمیاد. آقا پلیسه انجام موندم. نه انجام نمیمونم. کردی چی بابا؟ بچه حالتون چطوره؟ چه خبر؟ چی کار میکنی؟ حواسم هست لایک نمی کنی، کامنت نمیذاری. کامنت و لایکاتون و حمایتاتون خیلی نیاز داره. ممنون میشم. پس این ویدیو رو لایک کنی، کامنت بذاری، کامنت های باحال و اینکه سابسکرایب کنی. برید دیگه. چقدر شلوغه. بچه جناب سروان اوی بابات داره. چقدر شلوغه. ولی خب ما موتوری برو دیگه. ای بابا چه خبرها؟ باره چند رو بپرسم. بچه از اونایی که نمیدونم میدونید یا نه، من میخواستم یه دونه ویدیو بگیرم. ویدیو چی میخواستم بگیرم؟ ویدیوی ای بابا یادم خواستم ویدیو چالش جرأت حقیقت روی موتور بگیرم و اینکه استوری گذاشتم داخل این اینستاگرام و کوئسچن باکس گذاشتم که فالوورها بگن چه جرأت هایی رو روی موتور انجام بدم و اینکه از اونجایی که هیچ نفر حتی یه نفر جرأت برام ننوشت، ای خدا، منم مجبور شدم که بیام فعلا یه دونه ویدیو دیگه بگیرم و اون ویدیو رو میگیریم.
و اینکه برای اینکه بخوام ببینیم اون ویدیو چیه، جرأت هایی که خودتون به نظر خودتون میشه روی موتور انجام داد و اینکه اگر دلتون میاد نه تو رو خدا دلتون بیاد، من میخوام ویدیو بزنم جرأت ها رو و حقیقت ها و سوال ها و چیزهایی که میخواین که من بهشون جواب بدم رو برام بنویسید داخل کامنت ها و اینکه تا من ویدیوشو بگیرم. گرونه بدبخت گاز زده آی تو سرت کنم. گازی میده اتوبوسه، آب پشت اتوبوس گرما مثل بخاری میمونه. سلام بچستم باید بچه آروم برو اینجا ماشینا گرونه. همچی میگه ماشینا گرونن اینجا انگار اینجا اندرزگوه، ولی خب گرونن اینا پول نداره چیکار کنم؟ حتی پول ندارم به این چیبای بدم اگه مثلا پیش بزنم. عجب حالی میده، یخ زدم ولی حال میده.